حرکت به سوی کار و تلاش در دل سیمره. چند سال در اینجا به صورت سنتی ماهیگیری و صید و صیادی داشتیم. به صورت ابتکاری تصمیم گرفتیم که طرح پرورش ماهی در قفس را در پشت سد دریاچه سد سیمره احداث کنیم. نکته جالب اجرای این طرح اینه که اینجا که ما تونستیم این طرح را بزنیم عمقش تقریبا 60 متره و اینکه این مزارع پرورش ماهی در سطح آب شناورن. هر کدوم از واحدهای مزرعه پرورش ماهی در ابعاد 200 متر مربع به صورت 4 واحد مستقل هستند که نزدیک به 2.5 تا 3 متر هم عمق هر کدوم از واحد. کمی آن طرفتر آقای سفری طرح ماهی در قفس رو به صورت مدرن اجرایی کرده. ظرفیت اسمیش 1000 تنه در یک فصل 6 ماه. یک فازش در قالب 10 قفس 50 تنی به بهره برداری رسیده در فاصله 2 ماه. و حاصل این تلاش ها در برداشت امروز در این قفسه که میبینید ما تقریبا 2 تن برداشت کردیم تا حالا خدا رو شکر. بعد برای هر نفری تقریبا 2 میلیون تومان سود داشته. هر بچه ماهی که ما میاریم 10 گرم وزن داره، بعد از مدت 5 ماه به 1 کیلو تا 1.5 کیلو تبدیل میشه. حالا با تلاش آقای سفری و جوانان این منطقه 18 طرح ماهی در قفس با ظرفیت 2500 تن در سال اجرایی شده که در تمامی فصل ها قابل برداشتند. در طرح پرورش ماهی در قفس در شهرستان بدره در 2 سال اخیر به عنوان یک فرصت شغلی مناسب شناخته شده و بیش از 360 نفر در این طرح به صورت مستقیم و غیر مستقیم مشغول فعالیت هستند. با این وجود مشکلاتی بر سر راه این جوانان از قبیل راه دسترسی و اعطای تسهیلات قرار داره. با توسعه طرح ماهی در قفس در پشت دریاچه سد سیمره اشتغال زایی به بیش از 350 نفر افزایش خواهد یافت. فرانک پیری، خبرگزاری صدا و سیما، دریاچه پشت سد سیمره، شهرستان بدره.